سازمان ملل متحد هشدار داده است که میزان گرسنگی در جهان همچنان بالاست و اهداف از بین بردن ناامنی غذایی و سوء تغذیه تا پایان دهه جاری میلادی محقق نخواهد شد. گزارش سالانه امنیت غذایی میگوید که تقریباً 10% از جمعیت جهان از گرسنگی رنج میبرند. این رقم در آفریقا 2 برابر میانگین جهانی است. گزارش سازمان ملل عواملی چون جنگ، تغییر اقلیم و تورم جهانی مواد غذایی را به عنوان دلایل این مشکل عنوان کرده است. گزارش سال 2024 سازمان ملل درباره بحران غذایی در جهان نشان می‌دهد بیش از 280 میلیون نفر در 59 کشور مختلف در سال 2023 با ناامنی حاد غذایی روبرو شدند. سازمان ملل خواستار استراتژی‌های هدفمندتر و منابع مالی بیشتر برای بهبود امنیت غذایی در سراسر جهان شده است. همراه هستیم با آقای دکتر علیرضا الفت، کارشناس حوزه اقتصاد و فناوری از تهران. سلام و شب بخیر. آقای دکتر الفت، لطفاً تحلیل شما را درباره هشدار سازمان ملل درباره ناامنی غذایی مبنی بر اینکه حدود 10% جمعیت جهان از گرسنگی رنج می‌برند بشنویم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بیننده‌های محترم. بله، به صورت من برای سراغ اصل موضوع. ببینید، یک شاخص جهانی وجود داره توی بحث امنیت غذایی که حالا تعریف اون جهانی با همون عبارتی که به کار برده گفته دسترسی مردم در تمام اوقات به غذای کافی برای داشتن زندگی سالم. خب این در قرن حاضر یه خود به چالش شده. تغییرات اقلیمی و آب و هوایی، بالا رفتن قیمت انرژی و کمبود آب در بسیار از جاها و به همین صورت رقابت هایی که بر سر زمین ها داره انجام میشه باعث شده که بحث تولید مواد غذایی در قرن 21 به یکی از مشکلات بزرگ در قرن بین قرن از به عبارتی ابتدای ثبت تاریخیش تا الان تبدیل بشه. اون چیزی که پیش‌بینی کرده فاو برای به عبارتی تامین مواد غذایی به سال 2050 میلادی برای 9 میلیارد نفر در سال 2050 باید 2 برابر مقدار مواد غذایی که الان هستش تولید بشه. خب این چالش ها بسیار زیاد هستش و تغییرات اقلیمی و از بین رفتن بسیاری از اراضی کشاورزی در حوادث آب و هوایی باعث شده که این امنیت به خطر بیفته. خب یک تولید کننده های بزرگی هم که در سطح جهان دچار جنگ شدن و همینطور به عبارت اختلافات سیاسی به این امنیت غذایی تامینش دامن زده. در کنار اون البته یک شاخص دیگه هم داره فاو که اون رو به عنوان ایمنی به عبارت غذایی مشخص میکنه و در اون بحث تغذیه سالم و رژیم غذایی هستش. حالا اصل موضوع این هستش که همین مواد غذایی کمبود دارن. الان یه چیزی نزدیک 1 میلیارد نفر از جمعیت دنیا درآمدی کمتر از 1 دلار دارن. خب با این درآمدی کمتر از 1 دلار تأمین سبد غذایی با اون چیزی که بانک جهانی تعریف کرده، یعنی هم از نظر دسترسی فیزیکی هم از نظر دسترسی اقتصادی، بله، الان خیلی توی جهان خیلی قابل دسترس نیستش. نگرانی سازمان ملل در این زمینه بسیار اهمیت داره به این دلیل که آنچه که در دنیا برای آینده باید تولید بکنه و نگه داره ساختار دنیا را همین انسان سالم هستش. بله. که متاسفانه از نظر سرمایه گذاران هم موضوع کشاورزی با توجه به چالش هایی که عرض کردم جذابیتی نداره. اینه که یک نگرانی جدی رو در سالهای آینده به وجود آورد. از توضیحات مفیدی که دادید ممنونم. دکتر علیرضا الفت، کارشناس حوزه اقتصاد و فناوری از تهران.